شده دلتون بخواد اسکی سواری کنین؟ منم دلم خواسته. و این بازی قراره مثلا نشون بده توی اسکی سواری چه چیزایی میتونه باشه. هوای برفیه و همین دیگه. خب بریم که شروع کنیم. خب گوز من هیچی از این بازی نمیفهم، فقط میفهمم که اینو اینجوریش میکنی یه اتفاق باحال میفته. مردم. لول یکیش رو هنوز نتونستم که پاورشون زیاد طی کنیم مسافت. بله بله بچه من تمام امتیازامو گذاشتم. اصلا حواسمون باشه به این موضوع. من قبلا بازی میگم که قدیمی فکر کنم. واسه من هم برگردم. غروب شد بچه با چه زیباست، ولی گرافیک باحالیه. بدون گوز وای شو از سم بریم شرف نزنی. نه اصلا نمیشه، اون حرکت خیلی برای حرکت باحال سمیه. چه شب باحالی داره. آقا توجه کن به جلوت. نه خب بارون اومد و یادم بیشتر ممکن هر دفعه اونجوری که میخواستی پیش نره. من اینو یاد گرفتم. من چه هوا بد تغییر میکنه، بده. یعنی من این سنگا رو هیچ وقت میکنم یاد نخواهم گرفت بعد ازش بپرم. نه بیبارتی اومد و تهدید. وای چقدر قدیم یه دوبار جامپ بزن بریم مرحله بعدی. صبح شد بچه، صبح چقدر باحاله. اینکه روز و شب میشه خیلی چیز عجیبیه واسه خودش. داره هی روز و شب میشه. هنوز هیچی نرفتن جلو. چرا گوز من سنگ نپره؟ الان بهتر شد. چون لول 3 بعد 3 تا ستاره میشد. لول 3 بچه من همین لول 2 شو مونده بودم مثل خرطوفیل مونده بودم. یک گفتم نمیدونم چی اونا بچه قانونیه که میگه تو بازی باید اجرا کنی. من یادم همون اوایلم قبلا خیلی قدیمی این بازی، من 5-6 سال پیش هست.
دو تا ستاره رو بدی به من، شبت نداره. دو ستاره نداره. پیک آف کن 500 تا میگه من 500 تا بدی. اوکی 500 تا که چیزی نیست، کاری نداره واسه من. نه من فکر کنم بچه دنیا به آخر میرسه، من نمیتونم 5000 تا باش بدی. چه موزیک ریلکسی داره. خیلی موزیکش ریلکس و باحاله. نمیدونم دقت میکنید موزیک ریلکس اصلا آره مدیتیشن هستی، اصلا مدیتیشن میکنی اینو بذاری. نه مثل که واقعا نمیشه. از ویدیو رسد good night. جیهان در مقابل زامبی ها. احتمالا این بازی خیلی معروف و همه یه بار بازی کردیم، اما سوال این بودی که مرحله آخرش چه شکلیه. بریم ببینیم. مرحله آخرش توی این همچین زمینیه. حالا میریم شروع میکنیم، خودتون میفهمید. نگاه کنیم میری بالای پشت بون اون خونه انگار. چند روزیه خیلی دیگه کار نمیگیرم، بعضی این ویدیو رو لایک نمیکنن، کانال ویدیو دنبال نمیکنن. خاک تو سرتون، باید دنبال کنید، باید دنبال کنید، تو باید این کارو کنی، باید